سلام دوستان عزیز، به کانال بافتنی با مینا خوش اومدید. امیدوارم که حالتون خوب باشه دوستان این هفته براتون این لباس زنانه رو آماده کردم که خیلی ساده هستش و اصلا نیازی نیستش که حلقه آستین و یقه رو براش دونه کم یا زیاد بکنید و به صورت ساده هستش. فقط این مدل رو باید یاد بگیرید و من اندازه ها رو براتون گفتم که به چه صورت هستش و چطور باید برای خودتون اندازه گیری کنید و ببافید. بهتر هستش که از کلافه کتون گلد آلیزه استفاده بکنید و من 2 تا کلاف که استفاده کردم یک کمش هم برام باقی موندهش. بعد این لباس طوری هستش که وقتی ببافید این دونه ها باز میشه، دونه هایی که تک تک اینجا هستش باز میشه در انتها و بعد باید این لباس اتو بشه. لباس بسیار زیبا و ساده هستش. من که با لذت بافتم، امیدوارم که شما هم ببافید و خوشتون بیاد دوستان. اگر خوشتون اومد عضو کانال بشید و من رو همراهی کنید. ممنون از شما. اگر آماده هستید بافت این لباس رو با هم شروع میکنیم. دوستان برای بافت این لباس من از کلاف آلیز کتون گلد استفاده کردم که از این کلاف ها برای بافت لباس زنونه برای فصل بهار میتونیم استفاده بکنیم و بسیار مناسب هستش. این هفته براتون این مدل رو انتخاب کردم و توضیح میخوام بهتون بدم که این لباس رو هم باید اتو بکنید. دوستان ببینید وقتی که اتو نکردیم به این صورت هستش. ببینید جمع وای میسته و بعد این دونه هایی که بین مدلامون و گل هامون هست در انتها این دونه ها شکافته میشه و در نهایت به این صورت در میاد. ببینید الان من این تکه رو بافتم، بعد کور کردم و دونه هایی هم که باید شکافته میشد رو شکافتم، اتو کردم، به این شکل در اومده. یعنی در نهایت کارتون باید به این صورت در بیاد که الان من سانت میزنم که تفاوتش رو موقعی که هنوز این رو باز نکردید و اتو نکردید چقدر هست و وقتی که باز میشه و اتو میشه چقدر میشه. خب الان ببینید این رو من بافتم ولی هنوز کامل نیستش. الان تعداد دونه ها رو هم بهتون میگم. ببینید این رو اگه من حالا یک کمی اینطوری بکنم 32 33 سانت هستش، ولی وقتی که اتو میشه و باز میشه دونه ها باز میشه ببینید به این صورت در میاد. به خاطر همین شما باید یک نمونه کوچیکش رو ببافید و اندازه گیری بکنید. من الان این رو برای خودم بافتم. نگاه کنید از اینجا الان من این اتو کردم و دونه ها هم باز شده. اه، 54 سانتی متر شده دوستان. برای این بافت من برای قسمت جلو و قسمت پشت 66 تا دونه سر انداختم. ببینید تعداد گل هامون رو 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 تا هستش و هر کدوم از این گل هامون دونه هاش 4 تایی هست و دونه ای هم که وسط شکافته میشه یک دونه هستش دوستان. پس باید برای این بافت باید مضربی از عدد 5 باشه و یک دونه هم در انتها باید اضافه بکنیم. من 13 تا گل انتخاب کردم، ضرب در 5 کردم 65 و این دونه رو هم اضافه کردم 66 تا دونه، یعنی باید 66 تا دونه سر بندازیم. و این برای قسمت جلو و پشت هستش. این لباس احتیاجی نداره که مثلا حلقه آستین و یقه ببافیم. به همین صورت این رو به صورت یک مستطیل، حالا قدش رو خودتون باید تعیین بکنید، میبافید. برای اندازه گیری هم ببینید 1 2 3 4 تا رو 4 تا گل یا 3 تا گل هم کافی هستش. 3 تا گل رو در نظر بگیرید، دونه سر بندازید. برای 3 تا گل ببینید 3 5 تا 15 تا یک دونه اضافه میکنید 16 تا دونه. 16 تا دونه سر میندازید مثل من. ببینید 16 تا دونه سر میندازید، البته بیشتره. 16 تا دونه سر میندازید، میبافید یه انقدر و بعد این رو خوب اتو میکنید. اتو میکنید و بعد
اندازه خودتون طبق این الگویی که در آوردید اندازه گیری میکنید و میبافید. خب الان هنوز بافت من کامل نشده ولی فکر میکنم 2 تا از این کلاف ها بگیرید کافی هستش دوستان، چون آستین این لباس رو هم من میخوام کوتاه ببافم که بعد براتون توضیح میدم که چند تا دونه برای آستین باید سر بندازید. دوستان برای اینکه این بافت رو براتون توضیح بدم من یه نمونه کوچیک میبافم و مدل رو روی اون توضیح میدم که بتونم سریع رفت و برگشت رو اینا رو بهتون یاد بدم و این رو در نظر بگیرید که تعداد گل هایی که انتخاب میکنید حتما باید فرد باشه. مثلا 66 تا دونه که سر انداختید برای قسمت جلو، تعداد گل هامون گفتم 13 تا هستش. این به این علت هستش که قسمت چپ و راست بافتتون شبیه هم در بیاد. نگاه کنید الان اینجا 1 2 3 4 5 6 7 تا گل هستش، به این دلیل که اگر 8 تا مینداختم این مدل میامد این قسمت و دیگه سمت چپ و راست یک مدل نبودش. ببینید الان اینجا این به این شکل هستش بافتمون، ببینید الان این سمت به این شکل هست گلمون و این سمت هم به این شکل هستش. بنابراین دقت کنید که تعداد گل هاتون فرد باشه. خب من الان 1 2 3 4 5 تا گل رو سر انداختم، 5 5 تا 25 تا، یک دونه هم اضافه کردم، 26 تا دونه سر انداختم و مدل رو براتون روی این 26 تا دونه توضیح میدم. اما شما برای قسمت پشت و جلو باید 66 تا دونه سر بندازید. خب وقتی که سر انداختم به این صورت بافت رو شروع بکنید. دونه اول رو از رو ببافید. ببینید اینجا یک دونه از رو هستش. خب پس یک دونه از رو و گفتم که این گل ها هر کدوم 4 تا دونه هستش. یک دونه از رو، 4 تا از زیر. 1 2 3 4. بعد این دونه هایی هم که اینجا باز شده یک دونه هست دوستان و از رو می بافم. پس یک دونه از رو، 4 تا از زیر. 1 2 3 4. یک دونه از رو. 1 2 3 4. یک دونه از رو. پس رج اول تا انتها به این شکل هستش. چهار تا از زیر بافتم، یک دونه از رو، دوباره 4 تا از زیر. 2 3 4 و dune آخر از رو. رج بعد دونه ها رو به همون شکلی که میبینیم میبافیم. یعنی اگه دونه زیر بود از زیر میبافیم، دونه رو بود از رو بافته میشه. خب دونه اول از زیر هستش، من از زیر میبافم. توی این نوع بافت دونه های اول بافته میشه دوستان. بعد الان اینجا 4 تا از رو میبینم، 4 تا از رو میبافم. پس رج دوم دونه ها به همون شکلی که هستن بافته میشن. دونه های زیر از زیر، دونه های رو از رو. اینجا 4 تا رو، یه دونه زیر. دونه آخرم که از زیر. خب رج سوم. ببینید اینجا که 4 تا دونه هست دوستان، 4 تا دونه اینجاست دیگه. این 4 تا دونه وسطش، یعنی 2 تا این سمت 2 تا این سمت، ببینید این سوراخه افتاده. یعنی باید وسط اینو ژوته بزنیم. ولی دوباره اینجا این 4 تا هیچ تغییری نکرده فعلا. دوباره به همین ترتیب بین این 4 تا یه ژوته خورده. دونه اول ببینید از رو بافته میشه.
دونه اول رو از رو میبافم. گفتیم که این 4 تای اول که از زیر هستش بینشون باید ژوته بخوره. پس من 2 تاشو میبافم از زیر، 2 یه ژوته به این صورت میزنم. بعد دوباره این 2 تا از زیر بافته میشه. این دونه ای هم که از رو هست همون دونه ای هستش که اینجا شکافته شده در انتها. بعد این 4 تا دیگه تغییری نمیکنه. از زیر میبافم این 4 تا رو، 1 2 3 4. دوباره این دونه از رو هستش، اینجاست. دوباره این قسمت مدل هست. 1 2 تاشو میبافم از این 4 تایی که از زیره، یه ژوته میزنم و 2 تا از زیر. این از رو بافته میشه. این 4 تا هم که ساده از زیر بافته میشه. این از رو هست. دوباره میرسم به این 4 تا دونه آخر اینجا که باید مدل رو بزنم. ببینید 1 2 تاشو میبافم، یه ژوته میزنم، 2 تاشو میبافم و دونه آخر از رو بافته میشه به این صورت. خب حالا رج بعد دونه ها به همون شکلی که میبینیم بافته میشه. حالا این ژوته ها رو باید براتون توضیح بدم. ببینید اینجا گل ما بزرگ شده، میبینید؟ پس یعنی این که باید من دونه اضافه بکنم توی این قسمتی که ژوته انداختم به این شکل. دونه اول از زیر بافته میشه. دونه اول رو از زیر میبافیم. گفتم دونه ها رو به همون شکلی که میبینیم میبافیم تا برسیم به این ژوته‌ای که اینجا زدم. ببینید ژوته‌ای که اینجا زدم به این صورت بافته میشه. من الان این رو به این صورت میبافم براتون که بهتر متوجه شید. پس رسیدیم به این ژوته. این ژوته رو باید به 4 تا دونه تبدیل بکنید دوستان توی این قسمت. ببینید یه دونه از زیر میبافم. این یک دونه. این همچنان روی میل هستش این ژوتم. نخ رو به سمت خودم میارم، یه دونه دیگه از رو میبافم. این شد 2 تا دونه. نخ رو میندازم دوباره زیر، یه دونه دیگه میبافم، 3 تا. دوباره نخ رو میندازم سمت خودم، یه دونه دیگه میبافم. الان 4 تا دونه از این ژوته من در آوردم و ژوته رو رها میکنم اینجا. پس از این ژوته 4 تا دونه در آوردم، ژوته رو رها کردم و بعد بافتم رو ادامه میدم. دوباره قسمتی که دونه هایی که از رو هست از رو میبافم، دونه هایی که از زیر هست از زیر میبافم تا برسم دوباره به ژوته به همین صورتی که الان این ژوته رو بافتم. تمام ژوته ها به این صورت بافته میشن. الان خب دوباره رسیدم به این ژوته. به این صورت هم میتونید ببافید. نگاه کنید، یک دونه از زیر میبافم، نخ رو میارم رو، دوباره اینو میبافم، 2 تا، نخ رو میبرم زیر، یه دونه دیگه میبافم، 3 تا. از هر روشی که براتون آسون تره میتونید ببافید. 4 تا و بعد ژوته رو رها میکنم. بعد دوباره دونه ها رو به همون شکلی که میبینم میبافم. روها رو از رو میبافم، زیرا رو از زیر. خب دوباره میرسم به این ژوته، یه دونه از زیر، نخو میارم سمت خودم، 2 تا میبرم زیر، دوباره 3 تا و میارم رو، دونه آخر رو هم به همین شکل میبافم و ژوته رو رها میکنم. الان این دونه شکافته شد. دونتون هم اگه شکافته بشه به همین صورت راحت میتونید دونتون رو بگیرید و بعد بافتم رو ادامه میدم. از رو میبافم، دونه آخر از زیر. پس ژوته هامون رو به این صورت به 4 تا دونه از هر کدوم در آوردم. این سوراخ ها در واقع همینه دوستان، ببینید ایناست.
حالا مدلم رو دونه ها رو به همون صورتی که هست میبافم. یه 4 رج باید ببافیم دوستان. اینجا دیگه کار خاصی نباید انجام بدیم. دونه اول از رو بافته میشه، این از زیر میبافم و دونه هایی رو هم که از ژوته 4 تا دونه اضافه کرده بودیم از زیر بافته میشه. ببینید تمام دونه ها رو اینجا 4 تا دونه رو از زیر میبافم. بعد اینم از زیر بافته میشه، این از رو هست، از رو بافته میشه و به همین ترتیب. اگر شل ببافید این بافتو وقتی که اتو میکنید خب این بیشتر باز میشه، اگر صفر ببافید کمتر باز میشه. به همین دلیل باید یه تکه کوچیک ببافید. ببینید که برای شما دستتون چجوری هستش و چه اندازه در میاد. دونه آخر از رو بافته میشه. به همین صورت الان من یه رج بافتم، 3 رج دیگر رو به همین صورت دونه ها رو به همون شکلی که میبینم میبافم. الان ببینید از این قسمت پشت که بشمارم 4 رج بافتم. ببینید 1 2 3 4 رج اینجا مشخص هسته. 4 رج که بافتید خب الان ببینید این قسمت من 4 تا دونه اضافه کردم دیگه. الان این قسمت ها 4 تا اضافه شده. اگر این رو همینطور ادامه بدم خب دونه های ما از اون تعدادی که انداختیم بیشتر میشه. خب بعد اینجا باید دونه کم بکنیم. خب بعد از اینکه 4 رج دونه ها رو به اون شکلی که بود بافتیم به این صورت باید عمل بکنید. دونه اول از رو بافته میشه. دونه اول رو از رو میبافیم. بعد الان این قسمت هایی که سوراخ افتاده که دونه اضافه کردیم باید دونه کم بشه. ببینید یه بار 2 تا یکی میکنیم این قسمت یه دونه اینجا کم شد. کلا باید 4 تا دونه کم بکنیم دیگه، ولی مرحله به مرحله. یک دونه این قسمت که دونه کم شد این رو میبافم، این رو هم از زیر میبافم، این رو از زیر میبافم تا برسم به این 2 تا دونه‌ای که کنار این دونه‌ای که از رو هست برسم، یعنی انتهای کار من. خب این 2 تا رو هم باید 2 تا یکی بکنیم، ولی برای اینکه اینجا گندمیمون درست در بیاد این 2 تا دونه رو من جابجا میکنم به این صورت و بعد 2 تا یکی میکنم. خب الان دونه های ما به 6 تا تبدیل شد. این دونه اول که هیچی 1 2 3 4 5 6 تا، کلا 4 تا دونه برای خودش بود، 4 تا هم اضافه کرده بودیم شده بود 8 تا. الان یه دونه اینجا کم کردم، یه دونه اینجا، 2 تا کم شد. به همین ترتیب الان دونه های رو از رو میبافم، دونه های زیر رو که مدل نداره از زیر میبافم تا برسم به قسمتی که اینجا. دوباره رسیدم به این قسمت، دوباره باید دونه کم بکنم. یه 2 تا یکی این قسمت انجام میدم و بعد میبافم تا برسم به 2 تا دونه آخر این قسمت. به این صورت این 2 تا دونه آخر این رو جا به جا میکنم. شما نگاه کنید دیگه دست با دست چون فرق داره، مدل دونه ها گرفتنمون فرق داره، نگاه بکنید ببینید به چه صورت باید ببافید. این 2 تا یکی انجام بدید که اینطوری گندمیتون ببینید اینطوری صاف بره بالا. برای من باید جا به جا بکنم. خب اینا رو هم میبافم از زیر این دونه رو میبافم. دوباره رسیدم به این گلم، یه 2 تا یکی این قسمت انجام میدم، بعد دونه ها رو از زیر میبافم تا برسم به این 2 تا دونه آخر. این 2 تا دونه رو به این صورت جا به جا میکنم و از زیر یکی میکنم و دونه آخر رو هم از رو میبافم. خب الان این قسمت رو انجام دادم، دونه رو کم کردم، یه مرحله دیگه کم بکنم
دونه هامون دوباره به شکل اولش در میاد. خب الان رج پشت کار هستیم. رج پشت کار دونه ها رو به همون شکلی که میبینیم میبافیم. کار خاصی نمیخواد انجام بدید توی این قسمت، کم کردن ها رو انجام نمیدیم. دونه های رو از رو میبافیم، زیر رو از زیر. زیر دونه ها از رو هست، از رو میبافم. دونه زیر، دونه ها رو به همون شکلی که میبینیم میبافیم. دونه آخر از زیر بافته میشه. ببینید دوستان، دونه های که ابتدا و انتهای کار هست، وقتی که به همون صورتی که من میگم ببافید، به این شکل گندمی کنار بافتمون به این صورت در میاد. خب رج بعد دوباره کم کردن داریم. دونه اول رو از رو میبافیم. خب دوباره رسیدیم به رجی که به این صورت هست، بعد ببافیم. دوباره مرحله دوم کم کردنمون رو انجام میدیم. یه مرحله انجام دادیم، این مرحله دوم هستش. اینجا دوتا یکی میکنم، میبافم. دوتا دونه آخر رو جابجا میکنم و دوتا یکی میکنم. ببینید الان دونه های ما که اول 4 تا بود، الان هم ببینید 1 2 3 4. این دونه اول و آخر حاشیه است دوستان، به عنوان حاشیه یا برای دوخت استفاده میکنیم. این 4 تا دونه شد دوباره، یعنی مثل اولش در اومد. خب اینو میبافم. این 4 تا دونه وسط که مدل نداره رو میبافم، از رو میبافم. رسیدم به این قسمت. دوباره کم کردنم رو انجام میدم. یک دونه از این سمت، یک دونه هم از این سمت گلم کم میکنم. خب الان اینجا هم شد 4 تا. ببینید 2 4. دوباره رسیدم به این قسمت گل، کم کردن رو انجام میدم. یه دونه از این سمت، این دوتای وسط رو میبافم. دوتا دونه رو جابجا میکنم و کم میکنم به همین صورت و دونه آخر از رو بافته میشه. خب الان ببینید دوباره ما دونه هامون دقیقا مثل دونه هایی شد که رج اول داشتیم، فقط اینجا الان قسمت پشت کار هست. قسمت پشت کار رو میبافم من. دونه ها رو به همون شکلی که میبینیم قسمت پشت کار باید انجام بدیم. دونه زیر از زیر میبافم. این 4 تا از رو هست، از رو میبافم. این از زیر، اینا از رو. مدل آسونی هست دوستان، فقط باید سر بندازید، یه قسمتی کوچیکی ببافید، بعد دیگه یه چند تا گلشو که ببافید، یه دونه گلشو که ببافید دیگه ملکی ذهنتون میشه، کار خاصی نداره. خب الان قسمت پشت کار رو بافتم. بافت ما به این شکل در اومده، میبینید به این صورت در اومده. حالا وقتی که دونه هامون رو رج پشت که کار رو بافتیم و دونه هامون دوباره اینجا 4 تایی شد هر کدوم، یعنی دقیقاً مثل رج اولمون شده، مثل این رجی شده که میخوایم این سوراخ ها رو بندازیم. حالا با این تفاوت که ببینید الان این قسمت، این 4 تا رو ما اینجا سوراخ انداختیم، الان باید اینجا رو نندازیم، اینجا میفته. ببینید الان این قسمت سوراخ داره، ولی اینجا ببینید این قسمتی که این 4 تا رو ما ساده بافته بودیم جابجا میشه، یعنی مدل همونه، فقط اینجا رو نمیزنیم، اینجا رو میزنیم. به همین ترتیب هیچ جابجایی داره. حالا برای جابجاییش هم مدل که تغییری نمیکنه، همون هستش، فقط به این صورت. خب دیگه اینجا نباید مدل بزنیم. من این دونه اول رو میبافم. این 4 تا دیگه مدل نمیخواد بزنیم، به همین شکل از زیر بافته میشه. ببینید
از زیر بافتم. بعد این دونه که از رو هستش. الان رسیدم به این 4 تا دونه‌ای که مدل رو نزده بودم و الان میخوام مدلم رو بزنم. چه کار میکردیم؟ گفتیم که بین این 4 تا دونه باید ژوته بزنیم. یعنی 2 تاش رو میبافم، برای اینکه اینجا سوراخ داشته باشیم 1 ژوته میزنم و بعد 2 تای بعدی رو میبافم. اینم از رو میبافیم. خب الان اینجا این قسمتی که سوراخ داره به شکل ساده بافته میشه. این 4 تا، 3 تا، 4 تا. این از رو بافته میشه. رسیدیم به این 4 تا دونه‌ای که قبلا مدل نزده بودیم و الان باید مدل بزنیم. بینشون 2 تا رو میبافم، 1 ژوته. یعنی دقیقاً همین کارهایی که این قسمت انجام دادیم و باید انجام بدیم، فقط مدل جابجا شده. این 4 تا به شکل ساده بافته میشه و دونه آخر از رو. حالا باز من این یکی دو رج رو هم میبافم واسهتون، وگرنه دیگه بافت تکرار هستش دوستان. خب این دونه، این رج پشت کار هستیم دیگه. گفتیم که توی این قسمتی که ما ژوته زدیم همه دونه ها به همون شکلی که میبینیم بافته میشه، فقط ژوته ها رو باید 4 تا دونه از توش در بیاریم. این از روی میبافیم، این 4 تا دونه. این از زیر میبافیم. این 2 تا دونه از رو میبافیم. رسیدیم به ژوتمون دوستان. ژوته رو چجوری میبافتیم؟ به این صورت. 1 دونه از زیر، نخ رو میارم سمت خودم، 1 دونه از رو. الان 2 تا دونه بافتم. دوباره نخ رو میبرم زیر، 1 دونه میبافم، 3 تا. دوباره نخ رو میارم رو، 1 دونه دیگه میبافم، 4 تا. و بعد ژوته رو رها میکنم و بافتم رو ادامه میدم. پس از هر ژوته باید 4 تا دونه در بیاریم. دونه ها رو به همون شکلی که میبینیم میبافیم تا برسیم به ژوته ها. خب رسیدیم به ژوته. دوباره 1 دونه به این شکل هم میتونید ببافید. 2 تا، 3 تا. نخ رو میارید سمت خودتون و 4می رو هم میبافیم. و بعد دونه ها رو به همون شکلی که میبینیم میبافیم. و بعد دیگه تکرار دوستان، یعنی همون قسمت هایی که من براتون توضیح دادم باید ببافید. الان اینجا این دونه هایی که 4 تا اضافه کردید از زیر بافته میشه. یعنی باید الان 4 رج رو دونه ها رو به همون شکلی که میبینیم ببافیم. و بعد از اینکه بافتیم دوباره اینا رو تکرار بکنید دیگه. ویدیو رو میتونید بزنید عقب و بعد تکرار بکنید. الان ببینید این بافت رو نگاه بکنید. ابتدا ببینید اینجا یه سوراخ داره، بعد اینجا، بعد جابجا شده، این وسط اومده، بعد دوباره مراحل رو که بافتیم دوباره اینجا داره، این وسط دیگه سوراخ نداره، اینجا داره، وسط سوراخ نداره، بعد همینطوری هی جابجا شده. ببینید هی مثلا این قسمت نداره، این قسمت داره، دوباره بالا این قسمت داره سوراخ، این قسمت نداره. تمام بافتمون به این شکل هستش که براتون توضیح دادم. و بعد حالا براتون کور کردنش رو هم بگم که به چه صورت هستش که این دونه ها به چه شکلی باید باز بشه. حالا شما بافتید به انتها رسیده و باید کور بکنید. ببینید از همین قسمت ابتدا تعداد گل هایی که من بافتم براتون میشمارم. 1 2 3 4 5 6 7 حالا تقریبا 8. حالا چه موقعی باید بافتمون رو تموم بکنیم، تو کدوم رج؟ ببینید دوستان
موقع بافتتون رو تموم بکنید که دونه هاتون دوباره به اندازه همون دونه های قبلی در اومده باشه. یعنی تو مرحله ای که دونه هاتون رو زیاد کردید نباشه، تو مرحله ای باشه که کم کردناتون رو انجام دادید و دوباره اینا به همون 4 تا دونه رسیده. توی این مرحله دونه ها رو دونه ها رو کور باید بکنید. برای کور کردن به این صورت هستش. خب ببینید 2 تا دونه اول رو به این صورت کور بکنید، 2 تا یکی میکنید و بعد دوباره 2 تا یکی میکنیم. خیلی صفر نباید کور بکنید. دوباره 2 تا یکی میکنیم. میخوام این قسمت ها رو براتون توضیح بدم، این قسمت هایی که دونه ها باز میشه. خب الان این هم 2 تا یکی کردم. الان من رسیدم به این دونه وسط که گفتم باید دونه ها شکافته بشه. خب من این دونه رو میشکافم. ببینید وقتی که شکافته میشه، بذارید تا انتها بشکافم. این راحته، به همین صورت شکافته میشه. ابتدای رجم سر میندازید، خیلی نباید سفت سر بندازید. بعد که اتو بشه به این شکل در میاد. ببینید الان ما یه فاصله اینجا داریم دیگه. این فاصله رو اگر من همینطوری بیام دونه بعدی رو کور بکنم، اینطوری جمع وای میسته. خب باید چه کار بکنم دوستان؟ ببینید اینقدر باید این دونه رو من ببافم، همین یه دونه رو. حالا 1 2 3 4 ببافید. ببینید چقدر باید اندازه بشه. 4 تا یا 5 تا فکر کنم ببافیم درست در میاد. بستگی به سفتی و شل بافتن هم داره. خب الان من اینقدر بافتم، یه دونه دیگه هم میبافم، میشه 5 تا. خب 5 تا که بافتم، بعد بیایید کور بکنید با دونه بعدی. ببینید به این صورت. الان بعد که اینطوری اتو میشه، این درست در میاد دوستان. ببینید به این صورت در میاد. دوباره کور کردنم رو ادامه میدم تا برسم به دونه‌ای که باید رها بشه و باز بشه. دوباره رسیدم به این دونه رو باز میکنم و بعد این رو 5 مرتبه میبافم. 1 2 3. حالا شما باز خودتون اندازه بگیرید، شاید 4 دفعه شما ببافید مثلا کافی باشه، بستگی به بافتتون داره. ببینید الان یه دونه دیگه باید ببافم. یه 4 تا 5 تا ببافی درست در میاد. بعد دوباره کور میکنیم. دوباره رسیدم به اینجا، اینو رها میکنم، 5 مرتبه این رو میبافم. 1 2 3 4 5 و بعد این رو کور میکنم. به همین شکل دوستان تا انتها به این شکل باید کور کردنتون رو ادامه بدید و بعد این قسمت ها رو به این صورت بشکافید. این صورت. بعد که اتو بخار که بدید دیگه این به این شکل در میاد. ببینید دوستان توجه کنید، ببینید که شما حتما باید خودتون یه نمونه کوچیک ببافید و اندازه گیری بکنید. ببینید الان من اینو خودم بافتم ولی یه کمی شل بافتم. ببینید چقدر بزرگتر در اومده نسبت به اینی که سفت بافتم. ببینید
به خاطر همین اندازه ها رو خودتون باید به دست بیارید دوستان، چون یکی ممکنه که دستش سفت باشه، یکی دستش شل باشه. به خاطر همین شما یه تیکه کوچیک ببافید و بعد خوب اتو بکنید و بعد طبق اون اندازه بگیرید که ببینید مثلا چقدر باید از اینا ببافید، چند تا دونه سر بندازید دوستان. الان من قسمت پشت رو ببینید بافتم، به این صورت در اومده. الان قدش رو براتون اندازه میگیرم. از اینجا 48، اینجا ببینید اینجا 48 سانتی متره. بعد من این رو طبق همون روشی که بهتون گفتم کور کردم و بعد الان ببینید اینا رو میشکافم به این صورت. به این صورت همش تا ته شکافته میشه و بعد اتو باید بکنم. الان اینی که قسمت جلوی لباس رو بافتم و بعد اینا رو شکافتم و اتو کردم، این رو هم براتون سانت میگیرم. از این قسمت تا 54 سانتی متره. ببینید این کلا هم باز شده، هم که از نظر طولی و عرضی قدش اندازش بیشتر میشه. ولی خب اگر شما به همون روشی که من بهتون گفتم اندازه گیری بکنید، سایز تن خودتون در میاد. دوستان برای آستین ببینید من به این شکل این رو بافتم. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 تا 9 5 تا 45 تا، یک دونه هم اضافه کردم، 46 تا دونه سر انداختم و قدش رو ببینید من اینقدر بافتم. شما میتونید بیشتر هم ببافید. 13 سانت شده. ببینید یک گل اگر از این قسمت بشمارم 1 2 و این قسمت 2.5، 2 تا گل که ببافید یا 3 تا کافی هستش. آستین رو هم به همون روشی که براتون توضیح دادم ببافید و بعد به همون روشی که گفتم کور بکنید و اتو بکنید دوستان. به این شکل در میاد وقتی که تا بشه. حالا باید این رو بدوزم، به این صورت هستش. حالا اگر شما خواستید میتونید بلندتر هم ببافید. دوستان من 2 تا آستین رو همونطوری که براتون توضیح دادم سر انداختم بافتم و شما میتونید خب بلندتر ببافید. بعد این رو دوختم. نگاه بکنید، اول این قسمت ها رو بدوزید، قسمت های کنار لباس رو به همین صورت از پشت اینا رو بذارید روی هم دیگه و از لبه شروع کنید به طور ساده دوختن. بعد این قسمت برای آستین من ببینید تقریبا 16-17 سانتی متر باید بذارید برای اینکه آستین رو بدوزید. آستین رو که بافتید این قسمت آستین رو بدوزید و بعد این قسمت رو بدوزید. برای سرشونه هم من انقدر برای سرشونه گذاشتم که تقریبا 10 سانتی متر کافی هستش. 10 سانتی متر هم برای سرشونه این سمت و این سمت گذاشتم و این هم که یقشه به این صورت هست و هیچ کار دیگه ای نمیخواد انجام بدید. دوستان بافت ما به پایان رسید. امیدوارم که شما هم ببافید و لذت ببرید. دوستان اگر خوشت اومد عضو کانال بشید و با لایک و کامنت از کانال من حمایت بکنید. ممنونم که با من همراه بودید. خدا نگهدار.